بچه یه ادان فری هست برای خود بلندر هم هست، اسمش ریل اسنو. شما از همین قسمت ادیت مود وارد پرفورمنس که بشید، اینجا اسنو رو که سرچ کنید، این آبجکت ریل اسنو رو تیکشو میزنید، این براتون فعال میشه. از این قسمت ان رو که بزنید از روی کیبورد، ببینید اینجا یه کاورج داره، میزان پوشانندگی برف و با اینجا ارتفاع برفه. مثلا من حالا اینجا یه همچین صحنه‌ای دارم، مثلا میتونم از همین درخت شروع کنم. ببین اگه میخوام پوشانندگیش 100% باشه، روی همین 100 میذارم. حالا بستگی داره شما چقدر اون میزان درصدش رو بذارید و اینم میزان ضخامت یا همون ارتفاع و حجمشه. من روی ادستو میزنم اینجا. خب ببینید چقدر قشنگ و راحت برامون برف رو روی این درخت اعمال کرد. اگه میخواد شدتش کمتر باشه، این درصدش رو میارید پایین‌تر. خب من بخوام روی یه چیز دیگه امتحان کنم، مثلا روی همین نیمکته، روی این من میزنم، یه خورده اینو کمش میکنم و ادستون رو میزنم. ببینید در این حد میاره، بعضی جاهاش میاره و دقت کنید اون رفلکت نور برف هم داره، خیلی طبیعی جلوه میده. خب حالا من روی این قسمت میزنم و این رو یه خورده ارتفاعشم بالا میبرم و ادستون رو میزنم اینجا. ببین از اینجا این ارتفاع معلوم میشه. مثلا من اینو دیلیت کنم و یه خورده باز بیشترش کنم، روی این میزنم و ببینید تا این قسمت میاد بالا. اگه بخوام کمتر باشه، اینو مثلا میارم تا 16، روی این دیلیت میزنم و ادستون. ببینید این دیگه برای زمانی که مثلا تا 1 ساعت برف اومده و اینا. خب این طرف هم من دقیقا همین رو میزنم، اینجا هم یه خورده حالا بیشتر، چرندگیش بالاتر، برای روی سد اشغالم من میزنم و این میفته اینجاش و همینطور این کنار گاردریل هم میتونم بذارم یا ادستور رو میذارم و اعمال میشه. خب روی جاده رو نمیخوام بزنم چون اینجا ماشین زیاد رد میشه، این سریع آب میشه. خب بذارید یه همچین فعلا نمایی بمونه. روی این صدوش ها اصلا یادم رفت. خب برای اینکه یه بارش برفی هم توی صحنمون باشه، من از قسمت مشیدون پلن وارد میکنم. اینو بذارید من بزرگش کنم، میارم بالا تا همین جاها. ببینید از قسمت پارتیکل سیستم باید بهش پارتیکل بدیم. من الان اینو که اوکی کنم، خب این همینجوری میریزه. خب این سرعتش هم خب زیاده، باید تنظیم بشه کامل. ببینید شما با بخش فیزیک کار دارید و با فیلد ویت. من اول این گراویتیشو بیارم پایین که اون بارش برفه قشنگ طبیعی باشه. خب میبینید اینجا تا یه جایی میاد و قطع میشه، تمام میشه. به خاطر اینه که اینجا شما لایف تایمش رو باید بذارید. ببینید این روی 50 فرمه، یعنی شما این تا فرم 50 که میاد قطع میشه. اینو من میذارم توی 250. حالا اگه از اول بزنم، این دیگه میره تا فریم 250 و میباره. خب از قسمت فیزیک من میتونم براونینگش رو روی 5 بذارم. بذارید ببینم. آره خوبه. خب ببینید من میخوام دونه های برف رو مشخص کنم. از قسمت مش من میتونم حالا یا آیزو اسفری برم یا یو وی اس. حالا یو وی اس رو من میارم و بهش یه شید اسموس هم میدم و بهش یه متریال سفیدی هم میدم که اینو میخوام از قسمت پارتیکل سیستم. ببینید بیاید پایین از قسمت رندر. اینجا رندر از رو میذارید روی آبجکت و آبجکتتون رو اینجا انتخاب میکنید که این باشه. و خب و حالا اینجا کجا بود اینا رندر؟ اینجا اسکیلش رو اینجا یه خورده میتونید بزرگتر کنید. البته نه اندازش که دیگه اوکی دیگه، چون این اسکیل رندومایزش رو شما بالا میبرید که یه قسمت هایی از دونه های برف کوچیکه
و یه دسته از دونه های برف بزرگ و کوچیک میشه براتون. ببینید الان اینجا نه جا داره باز کوچیک‌تر بشه، این خیلی باز تا اینقدر فکر کنم اوکی باشه. یه خوردم باید این پارتیکل رو ببرم بالا، این نامبرزشو بذارم روی 2000 تا. بذارید الان که من پلی کنم الان خیلی بهتره. اگه فکر میکنید یه خورده تاریکه این دونه های برف، شما میتونید روی همین متریالی که واسه دونه برف تعیین کردید بزنید و از قسمت متریال این امیشن رو ببرید بالاتر، حالا تا وسط ها یا تا آخرش میتونید بالا ببرید که یه خورده باز روشن‌تر بشه توی تصویر معلوم بشه. الان من پلیو بزنم یه خورده روشن‌تر شده. حتی یه ذره میتونم ببرم بالاتر و از اینجا پلی رو که بزنم این تا اینجا میاد. خب خیلی راحت ما میتونیم همچین صحنه برفی رو درست کنیم. اگه از ویدیو خوشتون اومد لایک کنید، تو قسمت کامنت نظرتون رو بنویسید و کانال رو سابسکرایب کنید تا یه ویدیو دیگه میاد.